چشمت فریب خال لبت صد چنان کند. وقتی که عزم جان و دلم ناگهان کند. در این حضور رهزن لبها و دیده ات، زلف خوشت به سلسله اش قصد جان کند. بر مردمان چشم من آور تو مردمی، آن مردمی که پادشه مردمان کند. ای پادشاه حسن به اعذار هر رقیب، چشمم نگاه بر نگهت پاسبان کند. تا دیده ام جمال تو گیرد خیال را، خیل عظیم حسن تو جور آنچنان کند کز حسرتم دچار شود جان مردمان. وز درد هجر من قد عاشق کمان کند. از لطف خویش مرحمتی کن به جان من، تا جور را دلم به صفا ترجمان کند. من از حدیث قند لبت جور دیده را، خواهم زیادتم سر و زلف و دهان کند. در وصف اختیار ارادت به حضرتت، من می روم ز خود که رقیبم زیان کند. اجبار عشق دیده گشاید به قبله‌ای که از زهر و زهر باده به شوقم روان کند. هشدار که از ملازمت جبر و اختیار، سودای عشق خون به دل عاشقان کند. مختار شد چو جان من از اختیار تو، اشکم به جبر دیده به خون ارغوان کند. تا در قرابت تو کنم دیده منحسر، از غربتت بلا دل من خون چکان کند. بالا بالا به شوق تو دل بال بال زد، دیگر چه اعتنا به غم این جهان کند. هر کس که نام نیک کند اختیار خود، دست مدد به جانب هر ناتوان کند. من ناتوان فرقتم ای یار گلعذار، با من همان نما که طبیبم همان کند. باشی مسیح جان و دل خسته گر مرا، درمان درد طالب بی همزبان.